روزی سعید جمعه مبارکت باشد ای هموطن و تماشابین گرامی. پروردگارا از تقدیرها زیباترینش را، از خوشبختیها کاملترینش را، از کارها آسانترین و از خاطره ها فراخترینش را، از نیازهای دنیا و آخرت همانی را که تو را از ما راضی می‌گرداند برایمان مسخر بنما. از خدا طلبی دعا میکنم که سایه خدا بالای سر ما و شما باشد و در وجودمان سلامتی کامل و در مالمان سخاوت را ارزانی بدارد. نزدیکان ما و شما را در پناهش نگاه دارد و همیشه سرنوشتی نیکو داشته باشیم. در این روزی سعید از الله به شما تنصیحتی، خانه آبادی، برکت و همه خوشی های زندگی و آخرت را تمنا دارم. بنده حق باش و دایم نعمتش را یاد کن، با اطاعت این جهان و آخرت آباد کن. هیچگه افتاده ای را کم مزن، دستش بگیر. گر هنر داری دلی رنجیده ای را شاد کن. روز سعید جمعه مبارکتان باشد.